سلام. مهدی نصیری حالا سراغ رضا علیجانی رفته تا با تجلیل از اونا نهضت آزادی و ملی مذهبی و اینا رو واچه کنه و همگرایی که خودش میگه رو به نوعی تبلیغ کنه. اون نظرشون رو درباره همگرایی که خودش میگه بهتر از تاجزاده تا شاهزاده شروع بشه و در بگیره رو در واقع سعی میکنه با اونا در میون بذاره. در حالی که نصیری فکر پیوند زدن به همدیگه است، رضا علیجانی به شرح اون چیزی میپردازه که تفاوت بین مثلا ملی مذهبی ها، نهضت آزادی و بقیه است. که البته خیلی هم مشخص نیست، بیشتر به اشخاص مرتبط بود. عطاالله مهاجرانی پیش از این اعلام کرده بود که طرح از تاجزاده تا شاهزاده از رضا علیجانی سرقت شده. نصیری میگه این اصطلاح رو من بعد از بیانیه میرحسین موسوی اعلام کرده بودم و جایی که اعلام کرده بودم هم کلاب هاوس بود. به جمعی به نام گفتگو برای نجات ایران اشاره میکنه که توی این جلسه یکی از افراد اون بوده و یکی دیگرشون رضا علیجانی. حالا یک ویدئو من قبلا درباره این جلسه کامل توی اون توضیحات اولیه‌ای که درباره طرح تاج‌زاده تا شاهزاده نصیری داده بودم هست و رفتم کل اون ماجرا رو درآوردم و توضیح دادم. رضا علیجانی توضیح میده این اصطلاح رو فردی به نام نیره توحیدی اولین بار به کار برده و رضا علیجانی ظاهرا تبدیلش کرده به از موسوی تا پهلوی. توی این گفتگو به طرز اعجاب آور و تأسف باری، واقعا تأسف بار و حتی شرم آور، علیجانی اعلام میکنه هر چیزی جایگزین بشه به جز جنگ بهتره. اقدامی تازه و عجیب واقعا که تأسف باره و از یک نیروی پخته سیاسی واقعا عجیبه اگر پخته بدونیمش. با این دیدگاه میگه حالا باید از پایداری تا مشروطه خواها رو در یک نظر مشترک جا بدیم. پایداری منظور افرادی مثل رسایی، افرادی مثل اینایی که الان تو مجلس هستند. از نظر من این یک نظریه سیاسی در برگیرنده است. اگر بخوایم ماجرا رو تشکیلاتی نگاه کنیم ناممکنه، یا به تعبیر خود شما یک طرح نیمپزه. نیمپز رو مهدی نصیری درباره طرح خودش به کار برده بود. اون درباره شکاف بین مذهبی و غیر مذهبی صحبت میکنه. علیجانی طرفداران و مخالفان فدرالیسم صحبت میکنه و اینکه خود جمهوری خواه اگر بحث فدرالیسم باشه از هم میپاشن. که راست. نسبت به قدرت‌های جهانی هم همینطور. تاج‌زاده میگه نمیتونیم کمکی از خارجی بگیریم، اما خب خیلی ها میخوان بگیرن. میگه حتی تاج‌زاده تا شاهزاده هم در برگیری نداره، نمایندگی اقوام رو ندارن. میگه همه طرفداران آقای پهلوی مشروطه خواه نیستند. میگه سلطنت طلبی نیست که رشد کرده، پهلوی گراییه. این رو من میفهمم. آقای پهلوی الان یک سلبریتی معروف سیاسیه ولی تشکیلات نداره. عرب‌ها، بلوچ‌ها، کردها خاطرات خوبی از سلطنت ندارن. تاج‌زاده ظرفیتی نداره. میرحسین ظرفیتی داره. وقتی میگوییم اونوری‌ها حمله میکنند، هم جنبش کارگری و معلمی شخصیت‌های تراز ملی دارند. تشکیلات دارند، ولی آقای پهلوی سلبریتی سیاسیه. پایگاه هم داره. اقوام ایرانی که دور ایران رو پوشانده اند خاطرات خوبی از سلطنت ندارند. عمدتاً منتقد سلطنت هستند. شما در تونس و مصر مگر چهره شاخص داشتید. کانون صنفی معلمان ایران بیانیه میدهد و میگوید چه کنید. نه ربطی به تاج‌زاده دارد، نه نرگس محمدی، نه رضا پهلوی. اینا صحبت‌های رضا علیجانی، سردبیر سالهای سال روزنامه و مجله ایران فردا به مدیر مسئولی عزت‌الله صحابی که از نیروهای ملی مذهبی. میگه نه اتحاد میخوایم، نه ائتلاف و نه جبهه. فعلا هیچ کدوم لازم نیست. جورجتاون برای چی باشید؟ من جریان اصلاح طلبی رو با جبهه ملی و ملی مذهبی یکی نمیدونم. آقای میرحسین موسوی، تاج‌زاده و خاتمی خدا کند این سه نفر بشوند سانتر این جریانات. تز جدیدیه. تزی که خاتمی و تاج‌زاده و میرحسین موسوی رو با کانون صنفی معلمان میخواد ترکیب کنه. بعد میگه اطرافیان آقای پهلوی هم افرادی هستند که اهل شکنجه باشند. آقای پهلوی بیاید یک فداکاری کند، بیاید بگوید حزب درست میکنم. دبیر کل حزب ما اگر برنده شود میشود رئیس جمهور یا اینها. اگر از پادشاهی بگذرد ببینید چقدر در اپوزیسیون استقبال میشود. خیلی از افرادی که در داخل پهلوی را ترجیح میدهند میگویند آنها مثلا خوشتیپ بودند و خوب بودند و کارکردشون خوب بود. برخوردی که با آقای هالو کردند رو نمیتوانیم بگوییم ان گربه است که بخشی از اپوزیسیون
فاسد شده. بسته به فاندی که میگیرد موضع میگیرد، بر اساس منافع اقتصادی موضع میگیرد. خوب درسته. من ظرفیت ثبات رو در تاجزاده میبینم ولی در شاهزاده نه. و در نهایت به مهدی نصیری میگه شما بیش فعال هستید، قبلا هم بودید ولی خب حالا در یک جهت دیگر، یک جور هم متلکه هم توضیح اینه که حالا مثلا عجله نکن. و به نظر من از موضع بالا به مهدی نصیری نگاه میکرد. رضا علیجانی سعی میکنه اینجا بگه که در واقع اصلا از شاهزاده تا تاجزاده چیه، از بریم از پایداری ها شروع کنیم حالا که اینجوریه تا این ور. و اینکه با این حرفش به نوعی داره میگه که طرفداران شاهزاده رضا پهلوی در نقطه مقابلی قرار دارند که تاجزاده نیست. تاجزاده تعادل کننده است، متعادل کننده است و قرینه اونها در سیاست میشن پایداری ها، میشن امیرحسین ثابتی، میشن رئیسی، میشن رائفی پور، میشن مثلا نبویان که تازه به مجلس راه یافته و رأی خیلی بالایی آورده و اینها. این بالانس سیاست رو میخواد اینجوری تعریف کنه، یه جایی که خودشون وسط جا بشن. از طرف دیگه خب به مهدی نصیری هم به نوعی این دیدگاه رو داره که خودش یه کلمه رو به کار میبره درباره دیگران که به خودش مرتبطه. میگه که دیر اومدی خوش اومدی. این اصطلاحیه که عملا داره به نظر من به خود مهدی نصیری میزنه با اون بحث بیش فعالی که میکنه و میگه شما بیش فعال بودین قبلا در جهت دیگه‌ای، حالا در جهت مردم. و یک جور تبختر، یه جور نگاه از بالا به جریانات سیاسی که همیشه دارن این جریان های اصلاح طلب و ملی مذهبی، ولی الان نسبت به مهدی نصیری هم پیدا کرده. حالا مهدی نصیری هم تقریبا 1 ماه فکر میکنم از سفر 3 ماهش به کانادا گذشته و تفسیرهای دیگه میشه کرد و کم کم احتمالا با همون بیش فعالی که داره دوباره بحث‌های جدیدی رو مطرح خواهد کرد که من تو ویدیوهای بعدی براتون توضیح میدم و دربارش صحبت میکنیم. یک مستند تلویزیونی از شبکه 1 صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران دیروز ساعت 2 بعد از ظهر پخش شد به نام مستند سانحه. قصد داشت در واقع به جوابهای مربوط به سوالهایی بپردازه که درباره روز آخر ابراهیم رئیسی و یارانش مطرحه. اون خبرنگاری که همراه رئیس جمهور بوده سعی کرد از طریق این مستند به روایت خطی اتفاقات اون روز بپردازه. اتفاقاتی مثل تماس با آیت الله آل هاشم، تماس تلفنی که ما این ور ماجرا رو دیدیم، البته صدایشون نشنیدیم. ممکنه خب صداشون تو اون شرایط خیلی مناسب نبوده برای شنیدن. از طرف دیگه دیدیم که مثلا مهرداد بزرگپاش در اونجا حضور داشت در اون لحظه. یا دیدیم که همون 3 تا هلیکوپتر بودن، هلیکوپتر میانی بوده. بحث این که هلیکوپترها بعضی آبی بعضی سفیده مطرح شد و درباره حضور افراد مختلف، آب و هوا و اینکه چرا زمینی حرکت کرد، چرا به لحاظ جغرافیایی چقدر موقعیتش فرق میکرد، مثلا چند کیلومتر بوده، کدوم مسیرها که میرفته. به توضیح این مسائل پرداختن در 12 دقیقه. حالا احتمالا از امروز شروع میشه و یک عده‌ای در انتقاد از این ویدیو شروع میکنن تجزیه و تحلیلش کردن. اما تا اینجا ما یک تلاشی دیدیم از شبکه 1 برای روایت خطی که به هر حال کاش همون روز اول میدیدیم و توضیحات فعلی رو اون موقع میدیدیم. مستند هنوز نمیشه بهش گفت، یک روایت در واقع شفاهی حالا از طرف خبرنگار همراه بود. مستند اگر میخواست باشه خب باید مسئولان مختلف میمدن توش حرف میزدن و ما نظرات رو از افراد مختلفی مرتب شده میدیدیم. یه مقدار این نقص رو داشت ولی خب به عنوان آیتم خبری در واقع مطرح شده بود، نه به عنوان مستند جداگانه. باید صبر کنیم ببینیم که روایت ها آیا تکمیل میشه، کامل میشه یا نه. اما صادق نجوکی، آهنگساز بی شمار ترانه خاطر انگیزه، هایده، ستار، همیرا، معین، مارتیک، شهره، شهرام سلطی، داریوش، شکیلا، بیژن مرتضوی، گوگوش، مازیار، مرتضی برجسته، هوشمند عقیلی، امید، ابی. اگه صادق نجوکی نبود قطعا یه چیز بزرگی در کارنامه اینها کم بود. صادق نجوکی لیسانسی روزنامه‌نگاری و مدیریت. اون با آهنگ سرسپرده با صدای ستار گل کرد، با رودخانه‌های رامش رونق بیشتری گرفت نامش و گلواژه‌های ابی نامش رو تثبیت کرد. مطالعات و تجربیاتی در زمینه موسیقی داره که کمتر کسی، حداقل به جز واروژان، در موسیقی پاپ ایرانی تجربه کرد.
اون زمانی به نشریه‌ای پیش از انقلاب گفته بود که شاید باید یک روزنامه‌نگار و یک مدیر فعالی باشم، ولی می‌بینید که موسیقی مرا در بر گرفته و خوشبختانه چون تکیه بر موسیقی اصیل ایرانی دارم مسلماً استوار خواهم ماند. اما در همان سالهای دهه 50 جمله‌ای میگه که امروز مثل یک پیشگویی میتونه باشه. اگر آهنگسازان جوان و تازه نفس در مایه‌های ایرانی آثار خودشون رو ارائه ندن، روزی میرسه که دیگه فاتحه موسیقی اصیل ایرانی رو هم باید خوند و غرق در موسیقی غرب شد. این تحلیل بدبینانه صادق ناجوکی اما تازه خوشبینانه هم بود. اون حالا با یک مصاحبه اخیرش در جایگاه یک روزنامه‌نگار راوی تاریخ موسیقی نشسته و چیزی رو تایید میکنه که تا به حال در روایت‌های دیگری هم شنیده شده بود اما تایید نشده. ماجرا به چپروی‌ها و انتقادهایی برمیگرده که از دهه 50 شروع شده بود اما بعداً با در اختیار گرفتن تلویزیون و در نهایت انقلاب میخ تابوت موسیقی پاپ اصیل ایرانی زده میشه. اون در گفتگوی ویژه که با ایران اینترنشنال داشته میگه که زمانی که شروع کردم کارم رو ساعت در واقع سال 40 بود. ساز میزدم توی رادیو، برنامه جوانان و جاهای دیگه، باید چند سال نوازندگی میکردیم تا بتونیم آهنگساز بشیم. میشنیدم که در رادیو در برنامه گلها اتفاقاتی داره میفته که من حواسم به کار خودم بود. بچه هم بودم. بعد متوجه شدم که بعد از سال 50 چه تغییر و تحولات بدی صورت گرفته. شیطنت هایی از طرف افرادی میشد. متاسفانه اینها خیلی شروع کردن به طرز بدی موسیقی پاپ که هیچ، موسیقی گلها رو هم کوبیدند و پایین آوردند. اون موقع چون موسیقی پاپ در خارج از رادیو تولید میشد لطمه ای نمیخورد. اما یک آقایی بود به نام محمد رضا لطفی که تار میزد با داریوش صفوت که قشری بودند و با هر پیشرفتی مخالف بودند. یا از همه اینها مهمتر در رادیو آقای هوشنگ ابتهاج سایه که یکی از بهترین شاعرها در 100 سال گذشته بودند اما در زمینه موسیقی کار خیلی بدی کردند. موسیقی گلها رو که توسط خالقی ابداع شده بود توسط بدیعی و یا حقی و اینها ساخته شده بود، اینها رو یا برکنار کردند یا از کار انداختن. مثلا یا حقی رو از کار برکنار کردن، کار رو اونقدر سخت کردن که کسی باقی نموند. در سال 52 به بعد اینها که اوج شکوفاییشون بود دیگه آهنگ نمی ساختند. از استاد علی تجویدی پرسیدم که چرا این آهنگ‌های جدیدش رو در 55 56 اجرا نمی‌کنی؟ گفت نمیدانی چرا. کی قدر میدونه نمیگذارند. آنها میخواستند موسیقی خودشون رو که سنتی هم نبود ولی میگفتند سنتی رو رواج بدن. موسیقی که ما میگفتیم واروژان و بعد من رو حرومزاده خطاب میکردند و متاسفانه انقلاب که شد اینها برنده شدند. همه اینها رو گلها رو و پاپ رو هم از بین بردند. آقای شجریان که یکی از بهترین خواننده های 100 سال گذشته بود رو وسیله قرار دادند. وسیله در واقع حذف و سرکوب موسیقی ایرانی توسط چپگراها. موسیقی فرامرز اصلانی رو نمیتونی بگی ایرانی نیست. ایرانی بود. 15 روز پیش مراسم بعد از در واقع درگذشت فرامرز اصلانی رو میگه. در مساجد ایران هم خواندند. در یزد این موسیقی ایرانی. تار جلیل شهناز با تار مرتضی لطفی چه فرقی میکرد؟ وقتی فرهنگ شریف تار میزد مردم کیف میکردند و اینها میگفتند مطربی است و سطحش پایینه. هر چیز بنجلی رو به خورد مردم میدن. ولی هر چیزی که مردم دوست دارن رو میگن فرهنگی نیست. موسیقی واروژان با صدای گوگوش فرهنگ ایرانه، نمیتونید منکر بشید. مردم حالا فهمیدند، برگشتند به گذشته خودشون و فهمیدند که چی بوده موسیقی و فرهنگ واقعی. حکومت‌ها نمیتونن فرهنگ مردم رو عوض کنند. هنرمندان هستند که فرهنگ ساز هستند. حتی از طرف دیگه من بذارین اینو اضافه کنم که حکومت‌ها نمیتونن موسیقی رو در واقع تخریب کنند. اما بعضی از هنرمندان و اینجا برخی از هنرمندان چپ ظاهرا این کار رو تونستن بکنن. سعید جلیلی اعلام کرده به انتخابات وارد میشه. با ورود سعید جلیلی به انتخابات به نوعی همون جبهه پایداری که میگن یا مثلا جریان‌های افرادی که قائل به تفکیک کاندیداها هستند و اونا رو مثل هم نمیدونن معتقدن که جلیلی که تندروترین اونهاست که تعارف هم نداره. حالا ورود جلیلی به انتخابات به قول بعضی ها هم میتونه دوگانه ای رو بسازه. دوگانه ای که در طرف مقابلش هر کسی که قرار بگیره میتونه مخاطب رو شاید به سالهای پیش ببره، سالی که جلیلی کاندیدا بود و عده‌ای از هواداران در واقع روحانی
یا مثلا میر حسین یا افراد اینجوری از این ور طیف ماجرا شعار دادن علیه جلیلی بدون هیچ دلیلی. خب حالا احمدی نژاد هم شرایط دربارش فرق میکنه. اخبار و شایعات خیلی زیاده. عده‌ای میگن که او در واقع شرط کرده که در صورتی میام و وارد ماجرا میشم که حتما تایید صلاحیت بشم و اینکه تایید صلاحیت نشدن من یک ریسکی میتونه داشته باشه برای نظام که ترجیح میدم این ریسک رو در واقع گردن کسی نندازم. یک جور زرنگی از نوع احمدی نژاد شد. بریم سراغ بحث رسولوف. تو ترندهای امروز اعضای خانواده رسولوف از دخترش تا همسرش تا برادرش تا برادرزاده‌اش و برادرزاده‌هاش همه ترند شدن. توجه به این شخص افزایش پیدا کرد. اول از یه توییت شروع میکنم که یک اکانتی به اسم چارسو فرهنگ نوشته و بعد به اعضای خانواده میپردازیم. چارسو فرهنگ نوشته که از طرف میلاد جلیلی زاده، کات به دنیای واقعی، ضد قهرمان با رانت و فاند. محمد رسولوف فارغ از بحثایی که راجع به ضعف‌های فنی و تکنیکیش تو سینما میشه، دارای شخصیت حقیقی کاریزماتیک یا حتی موجهی نیست که بتونه به عنوان یک منتقد آزاده یا یک دشمن قابل احترام و مقتدر برای نظام سیاسی موجود اون رو الگو و قهرمان بخشی از جامعه بدونیم و حمایت‌هایی که توسط دولت‌های غربی از این شخص صورت میگیرند رو توجیه کنیم. عموی محمد رسولوف یکی از مدیران اقتصادی کشوره و حتی خیلی ها ورود او به سینما رو به رغم عدم استعدادش در کار فیلمسازی به واسطه همین خبرها و ارتباطات خانوادگی میدونند. طبیعتا فیلمساز ضعیفی که به واسطه رانت خانوادگی توانسته وارد سینما شود نمیتواند شمایل یک قهرمان رو برای اپوزیسیون بازی کند و بیشتر به نمادی از بی‌عدالتی شبیه. با توجه به این نکات می شود پرسید پس با چه انگیزه و هدفی از محمد رسولوف حمایت می شود و این حمایت توسط چه کسانی انجام می گیرد؟ برای معرفی سینمای رسولوف به افراد زیادی که در ایران بدون دیدن فیلم های او و احیانا نامش او را شنیده اند می شود لحن این فیلم ها را به ادبیات سازمان مجاهدین خلق تشبیه کرد. نه مجاهدین خلق در ایران محبوبیتی دارند نه فیلم های رسولوف، اما کارکرد هر دوی اینها این افراد و گروه ها صرفاً خبرسازی است. فیلم رسولوف به کن رفت، خود رسولوف ممنوع خروج است. راستی این مطلب 11 می نوشته شده، البته 16 روز پیش. رسولوف مدتی قبل از ساخت این فیلم به دلیل امضای یک بیانیه زندانی شده بود. رسولوف فیلمی درباره اعتراضات 1401 ایران ساخته. بازیگران او بدون حجاب جلوی دوربین ظاهر شدهاند. به عبارت ساده تر از فیلمسازی رسولوف و افراد دیگری مثل او فقط با انگیزه همین خبرسازی ها می شود حمایت کرد. وگرنه اینکه آثار او بتواند روی ذهن بخشی از جامعه ایران کار کنند، نظرشون رو نسبت به حکومت منفی کنند یا نگاه‌های منفی را از آنچه هست شدت و عمق بیشتری بدهند، چیزی نیست که بشه از یک چنین کارگردان ضعیفی توقع داشت. سوال بعدی اینه که حامیان مالی رسولوف چه کسانی هستند؟ این سوال از این جهت اهمیت بیشتری پیدا میکنه که دقت کنیم فیلم‌های رسولوف در داخل ایران نمایش رسمی ندارند و در خارج از کشور هم تعداد مخاطبانشان در حدی نیست که سرمایه‌گذاری را توجیه کنند. به نظر میرسد تنها توجیهی که برای حمایت از فیلم‌ها وجود دارد جذب و به عبارتی مصرف بودجه‌هایی است که از طرف دولت‌های غربی برای دشمنی با ایران اختصاص داده می‌شود. اما اگر همچین چیزی باشد، کسی از طرف دولت‌هایی مثل آلمان یا فرانسه به طور رسمی برای خرابکاری ذهنی در ایران به امثال رسولوف پول نمی‌پردازد. این حمایت‌ها در چارچوب جریانی انجام می‌شود که تحت عنوان فاندینگ فیلمسازی در ایران توسط کشورهای غربی، اروپای غربی شناخته می‌شود. فرانسه و آلمان به ویژه در این زمینه خیلی فعالند. چندی پیش که موضوع فیلم کیک محبوب من و حضور اون در برلیناله مطرح شد، درباره کیک محبوب من ویدئوی دیگه‌ای دارم توی کانال که مفصل به همین موضوع پرداخته. البته نه با این دید انتقادی اینجوری. و حضور اون در برلیناله مطرح شد، بحث فاندهای خارجی که به فیلمسازان ایرانی برای تولید فیلم‌هایی در چارچوب سیاسی خاص پرداخته می‌شود، مقداری مورد توجه قرار گرفت. این سرمایه‌گذاران فیلمنامه‌ها را با ورود به جزئیات ریز و درشت اونها چکش کاری می‌کنند و حتی تدوین را هم خودشان انجام می‌دهند و تولید آنها بسیاری از اوقات به شکل زیرزمینی یا تحت پوشش مجوزهای جعلی است. غیر از خود رسولوف و همسرش روزیتا هندیجانیان، امین صدرایی نیز که پیش از این طراح صحنه بود
همسرش نامش ترند شده دیروز و روزیتا هندیجانیان جز ترندهای اصلی ایران بود در ویکیپدیا مخصوصا، اما صفحه اون و اطلاعات اون هنوز موجود نیست به اون شکل. میگه امین صدرایی که پیش از این طراح صحنه بود و در مجموعه‌هایی مثل شب‌های برره یا مسافران فعالیت داشت، به همراه مانی تیلگنر و ژان کریستوف سیمون تهیه کنندگان این فیلم هستند. مانی که قبلا در یک کار دیگر به عنوان تهیه کننده حضور داشت که اثری ضد ایرانی و ضد دینی به نام عنکبوت مقدس بود. اما ژان کریستوف سیمون قبل از این در 14 پروژه به عنوان تهیه کننده حضور داشته و جزء عوامل پخش جهانی فیلم زیرزمینی شیطان وجود ندارد به کارگردانی رسولوف بود. در مورد دانه انجیر معابد هم که اینجا مقدس نوشته، قضیه به این صورت است که میتوان بین تولید کننده و پخش کننده آن یک سری حمایت‌های و هماهنگ‌های ساختاری دید. اگر از این که بخشش حالا اتهام زنی داشتش، بخشش ممکنه واقعیت داشته باشه، ولی توجه اون رو از زاویه در واقع افراد منتقد داخلیش نشون میداد، اما اتفاق دیگه ای که افتاده اینه که تمام اعضای خانواده او حالا ترند شدن. 5 عضو خانواده رسولوف، از بانکدار مشهور تا کارگردان و سرمایه‌گذار گردشگری. نگاهی به 5 عضو خانواده رسولوف. میگه که اولین بار نبود، هفته صبح نوشته روزنامه‌ای که در تهران چاپ میشه، اولین بار نبود که یک حکم قضایی برای اون صادر میشد، ولی در نهایت از ایران خارج شد. میگه بیاین حالا یه نگاهی بکنیم به خانواده‌اش. محمد رسولوف بیمه ملت، البته فردیه که 51 به دنیا آمده در یک خانواده فرهنگی شیرازی و از مضمون فیلم‌هاش میشه فهمید که در دانشگاه جامعه شناسی خونده، اونو به عنوان یک سینماگر اجتماعی میشناسن، فیلم‌های مختلفی رو در واقع حضور داشته. دستیار کارگردان دختری با کفش کتانی بوده در دهه 70 محمد رسولوف. اما حالا میره سراغ دیگران، در واقع جلال رسولوف که عموی محمد رسولوفه، اما بعضی میگن این دو برادرن. جلال متولد 30 شمسیه، ابتدا ساکن شیراز بود، سال 76 به تهران اومد، تا سال 98 روی صندلی مدیر عاملی 5 بانک مختلف نشست: بانک کشاورزی، اقتصاد نوین، بانک دی، بانک تات و در نهایت در سال 98 بانک آینده. اون در بانک آینده پروژه جنجالی و قولاسای مجتمع تجاری ایران مال رو در غرب تهران در منطقه 22 تهران پیش برده که بزرگترین شاپینگ مال ایرانه. مدتی استاد دانشگاه بوده و این شرکت هنری هم در سال 96 تأسیس کرده که عضو هیئت مدیرش. سال 1402 البته ضرر مالی کرده، اما بیشترین انگی که به محمد رسولوف میزنن نسبتش با جلال رسولوفه که یک بانکدار بزرگ در جمهوری اسلامی ایرانه و البته خب پرونده‌های مختلفی هم شاید داشته. نمیدونم. ادعاها در توییتر و اینا هست که خب معمولا ادعاهای خیلی مستندی هم نیستش. احسان رسولوف فرزند جلال رسولوفه که از سال 89 به عنوان تهیه کننده وارد سینما شد. بمب یک قاشقانه پیمان معادی رو تهیه کرده، فیلم دوئت رو تهیه کرده که توش هدیه ترانی و نگار جواهریان و علی مصطفی بازی میکردن. کارفرمای پروژه اقامتگاه بومگردی ماجرا در جزیره هرمز بوده. ظاهرا گالری محسن هست. گالری محسن یکی از جانباختگان حادثه سقوط هواپیمای قرقیزستان تو سال 88 که برادرش به نام اون یک گالری رو در خیابان ظفر تأسیس کرد. حالا گالری محسن و تهیه کنندگی هایی که احسان رسولوف در موضوعات مختلف داره، اونو در مزان اتهام در واقع خریدن مثلا هنر در ایران، آثار هنری و به نوعی فعالیت دیگه‌ای در پوشش اینها کرده. منتقدان زیادی هم داره. یکی از منتقدانش باربد گلشیریه، پسر فرزند هوشنگ گلشیری، که اونو متهم میکنه که دخل و خرج گالری محسن نامشخص و آلوده به رانت و پروژه‌های دیگه‌اش. و نادر فتورچی هم یکی از منتقدان اصلی اونه و حمایت اون رو از گروه‌های موسیقی مثل پلت یا شاید بومرانی یا بقیه مشکوک خطاب کرده. حتی سایت مشرق نیوز مطلعی با عنوان شاهمهره تأمین مالی پروژه‌های ضد امنیتی در حوزه فرهنگ کیست علیه احسان رسولوف منتشر کرده. 10 سال پیش هم یک مؤسسه فرهنگی دیگه ثبت کرده بود که میخواست میز مشترکی بین هنرمندان ایرانی و خارجی باشه.
کوشک رزیدنسی یک اکانت توییتریه که از صفحش مشخصه که گاهی هنرمندانی رو به ایران دعوت و سلسله نشست‌هایی رو با سخنرانی آرتیست‌های خارجی برگزار می‌کرده. مرداد 1400 به دنبال گزارش خبرگزاری مشرق این مؤسسه هم تعطیل شده و پلم شده به خاطر ارتباطش با سفارتخانه‌های مختلف. آلبوم گروه داماهی در شهریور 94 هم به پشتیبانی رسولوف منتشر شده. او با بمرانی ها هم کار کرده و تهیه کننده آلبوم نشستن و رفتن پیوسته و 1340 این گروه بوده. اما محسن رسولوف عضوی از خانواده رسولوف که من دیدم و میشناختم و با هم یک نمایشگاه مشترک هم داشتیم، سوم شهریور 87 در هواپیمایی قرقیزستان که به قصد ایران می اومد سقوط کرد و یکی از مسافران هواپیما بود. مسافر دیگه کارش چی بود؟ کار گرافیتی کار بود، عکاس بود، کارتونیست بود و اینها، و پشت صحنه فیلم هایی هم کار کرده بود. سن زیادی هم خوب نداشت و از بین رفت. اما اتفاقی که افتاد این بود که خب اون گالری به نام اون تأسیس شده و او هم حالا اطلاعات حاشیه‌ای در همون هواپیمایی سقوط کرد که عبدی یمینی آهنگساز و تنظیم کننده بزرگ ایرانی که کارهای شهریار قمری رو هم تهیه کرده بود هم توی همون هواپیما و حامد رسولوف. به جز این اون فرزند کوچک جلال رسولوف، اطلاعات زیادی دربارش نیست. زمزمه هایی وجود داشته که قرار سرمایه گذار فیلم لابی باشه. در نهایت نامش به عنوان تهیه کننده نیومده، فیلم هم اصلا اکران نشده. باران رسولوف دختر محمده، همسرش هم روزیتا هندیجانیانه که گفتم جزو ترند های روزه، که سال 79 در شیراز وقتی پدر 28 ساله بوده باران به دنیا آمده. اون حالا با همراه مادرش ساکن آلمانه و اغلب جوایزی که تاکنون پدرش گرفته بود رو به جای اون روی صحنه دریافت میکرده. او امسال هم دیده شده روی فرش قرمز جشنواره کن و از طرف دیگه اینکه توی فیلم شیطان وجود ندارد هم بازی کرده. این سابقه ای کلی از رسولوف هاست که خدمتتون گفتم. اما یک خبر علمی بذارید بگم و برنامه امروز رو با این به پایان ببریم. البته یک بحثی هم هست که در انتها توضیح میدم. قبل از خواب اتفاقی که هست اینه که ذره زندگی سالم، یعنی واقع ارتباط میان مصرف دیرهنگام شام و افزایش احتمال ابتلا به سرطان روده بزرگ، چیزیه که علی اصغر هنرمند، یک پزشک ایرانی که مدیر سایت نارنجی بود، یک سایت مشهور یک زمانی و حالا بعدها این سایت از بین رفت و او خودش گرفتار شده اینها، بگذاریم یک مطلب خیلی خوب علمی رو منتشر کرده که با توجه به اینکه خودش پزشک قابل اعتناست. اون میگه همیشه روی موضوع تاکید شده که باید شام رو زود میل کنیم و بهتره 3 ساعت قبل از خواب از خوردن خوراکی ها پرهیز بشه. حالا یک پژوهش تازه هم مجددا روی این موضوع تاکید کرده. در این مطالعه مشخص شده خوردن غذا در بازه 3 ساعت مانده به خواب باعث افزایش احتمال ابتلا به سرطان روده بزرگ و رکتوم می شود. این مطالعه نشون داده افرادی که حداقل 4 بار در هفته شام دیرهنگام مصرف می‌کنند با احتمال 46% بیشتر از دیگران دچار نوعی ضایعه به نام آدنوما می‌شود در روده. البته خود آدنوما یک ضایعه سرطانی به حساب نمیاد، اما 5 الی 10% اونها در طول زمان به سرطان تبدیل میشن. کانال تلگرام در حال اضافه شدن کاربراست. اگر دوست دارید در طول هفته اخبار در طول روز اخبار مربوط به وقایع مهمی که به تم این کانال میخوره رو بدونیم و با هم در میون بذاریم توش و من منتشر میکنم شما بخونید در واقع، یا ویدیوها به محض منتشر شدن اونجا بیاد اطلاعاتش، یا به زودی میتونم متن ویدیوها رو اونجا بذارم، یا هر پیشنهاد دیگه که شما دارید، خوشحال میشم که از طریق آدرسی که توی توضیحات ویدیو هست بیاد صفحه اول کانال هست اون بالا، میتونید بیاین و عضوش بشید و همراه هم باشید. جدای همه اینها از شما برای همراهیتون هر روز ممنونم. این برنامه خبری امروز بود و برنامه تحلیلی هم حوالی بعد از ظهر منتشر میشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.